با درود فراوان. از قدیم گفتن هنر نزد ایرانیان است و بس. چرا اینو گفتم؟ چون در این ویدیو میخوام نحوه ساخت دستگاه پین پوینتر بدون سیمپیچ رو به شما دوستان آموزش بدم. من نمونه این مدار رو در هیچ سایتی ندیدم، ولی قبل از شروع تشکر میکنم از کانال یستکیت که این دستگاه رو طراحی و آموزش ساختش رو برای اولین بار در کانالشون به اشتراک گذاشتن. در تمام دستگاه‌های پین پوینتر از یک یا دو سیمپیچ برای شناسایی فلزات استفاده میشه، ولی در این مدار سیمپیچ هست و بجاش از آهنربا استفاده شده. عملکرد این مدار به این صورته که یک آهنربا در نزدیکی یک سنسور اثر حال قرار داره که با نزدیک کردن یک جسم آهنی امواج آهنربا به سمت سنسور هدایت میشه و سنسور این امواج رو شناسایی میکنه. البته به این سادگی هم نیست، یک قلقی داره که در ادامه بهش اشاره میکنم. خب اولین چیزی که نیاز داریم بردبورد هست و قطعات این مدار شامل یک عدد آیسی آپ امپ به شماره LM324، یک عدد خازن 100 نانو، فرق نمیکنه الکترولیتی باشه یا عدسی، یک عدد مولتی ترن 10 کیلو اوم، یک عدد LED، یک عدد سنسور اثر حال، یک عدد آهنربای فرید و همونطور که میبینید وسطش باید باز باشه، چند دکه سیم و در نهایت یک سوکت آداپتور. اول از همه آیسی رو وسطای بردبورد قرار میدم. این قسمت آیسی یو شکل است، پس این پایه 1 و پایه های کناریش هم 2، 3 و 4 که پایه 4 به مثبت آداپتور و پایه 11 به منفی وصل میشه. من همیشه برای بستن مدار روی بردبورد قسمت بالا رو مثبت و قسمت پایین رو منفی مدار در نظر میگیرم. بنابراین آیسی رو طوری قرار دادم که پایه مثبت تغذیه‌اش رو به بالا و پایه منفیش رو به پایین باشه تا راحت‌تر بتونم مدارم رو ببندم. در این آیسی همونطور که در تصویر میبینید از 4 آپ امپ تشکیل شده که میتونید ازشون هم به عنوان مقایسه کننده و هم به عنوان تقویت کننده استفاده کنید و در اینجا هم از آپ امپ شماره 3 به عنوان مقایسه کننده استفاده میکنم. حالا میام سیم های تغذیه آیسی رو به آیسی وصل میکنم و بعد از این میرم سراغ مولتیتر. این قطعه 3 تا پایه داره که پایه وسط به پایه ورودی مثبت آیسی و 2 پایه دیگه به مثبت و منفی آداپتور یا باتری وصل میشه. اگه از این فیلم خوشت اومد حتما سابسکرایب کن و اگه هنوز لایک نکردی حتما لایک کن. برای وصل کردن سنسور رو روبروی خودتون نگه دارید طوری که بتونید شمارش رو بخونید. در این حالت پایه سمت چپ مثبت، پایه وسط منفی و پایه سمت راست به عنوان خروجی است که باید به پایه ورودی مثبت آیسی متصل بشه. در این حالت پایه وسط مولتیترن که با سیم به پایه 10 آیسی متصل هست با یک خازن 100 نانو به زمین متصل میکنم و بعد LED رو سر جاش قرار میدم. اون پایه‌ای که بلندتر هست به خروجی آیسی و اون پایه‌ای که کوتاه‌تر است رو به منفی مدارم وصل میکنم و در آخر هم سیم‌های سوکت آداپتور رو به مدارم وصل میکنم و ولتاژ 5 ولت USB کامپیوتر رو بهش میدم. بعد از وصل کردن ولتاژ اگر LED روشن یا خاموش بود سعی کنید با چرخوندن مولتیتر در خروجی تغییر وضعیت ایجاد کنید. یعنی اگر LED خاموش بود سعی کنید با چرخوندن مولتیتر LED رو روشن کنید و اگر LED روشن بود سعی کنید با چرخوندن مولتیتر LED رو خاموش کنید. این کار برای تنظیم دقیق‌تر مدار هست. در داخل مولتیتر 2 عدد چرخنده وجود داره، یکی چرخنده ساده و اون یکی چرخنده مارپیچ است و همونطور که می‌بینید از طریق چرخوندن چرخنده مارپیچ چرخنده ساده به صورت میلیمتری جابجا میشه. بنابراین باید وقت بیشتری بذارید برای تنظیم کردن مدار. وقتی که خروجی مدار تغییر وضعیت داد سعی میکنم LED رو در مرز بین روشن و خاموش قرار بدم به طوری که با نزدیک کردن یک جسم مغناطیسی مثل آهنربا در فاصله 2 الی 5 سانتی از سنسور LED شروع به روشن شدن کنه. حالا وقتشه که این مدار رو تبدیل به پین پوینتر کنم. اول باید آهنربا رو روی سنسور بذارم. پس اول روی سنسور یک چسب میزنم تا با گذاشتن آهنربا روی سنسور پایه‌های سنسور اتصال کوتاه نشن. بعد آهنربا رو دوباره به سنسور نزدیک میکنم که باید در فاصله 5 سانتی LED روشن بشه. اگر شما این کار رو کردید و LED روشن نشد آهنربا رو برعکس کنید و در همون حالت آهنربا رو روی سنسور میذارم و روش رو چسب میذارم تا ثابت بمونه. حالا باید مدارم رو دوباره تنظیم کنم تا بتونم ازش به عنوان پین پوینتر استفاده کنم. در این حالت همونطور که میبینید با نزدیک کردن یک جسم فلزی به سنسور LED روشن میشه. نکته جالبش اینجاست که آهن رو به خوبی شناسایی میکنه ولی به آلومینیوم اصلا واکنش نشون نمیده. برای افزایش عمق کاوش باید از یک آهنربای قوی‌تر استفاده کرد. ممنون که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. تا ویدیوی بعد
بدرود.